سلام، من الیاس فرخم. اینجا پرشین ترنده و با یک ویدئوی جذاب دیگه در خدمتتون هستم. همیشه توی هر موقعیتی، توی هر کشوری یه سری افراد هستن که از جان گذشتن و برای مردمشون، برای وطنشون، برای خاکشون از خودگذشتگی میکنن و در مقابل هم یه سری افراد هستن که خیانت میکنن و با وطن فروشی فقط به فکر منافع شخصی خودشونن. توی این ویدیو میخوام داستان فردی رو براتون تعریف کنم که با وطن فروشی خودش تاثیر خیلی زیادی روی جنگ ایران و عراق گذاشت و خب خیلی به ما آسیب زد. دو تا سازمان اطلاعاتی بزرگ جهان رو مثل سیا و کاگبه رو با هم درگیر کرد و برنده واقعی این ماجرا هیچ کس نبود جز صدام. سروان خلبان احمد طالمی، شخصی که تا ابد اسمش به عنوان یک خائن به کشور توی تاریخ ثبت شده. ممکنه کلیت داستان رو توی کانال‌های مختلف یا سایت‌های خبری مختلف شنیده باشید، ولی این داستان و این پرونده جزئیاتی داره که شاید خیلی جاها گفته نشده یا به گوشتون نخورده باشه. ماجرای پشت پرده خروج F-14 تامکت ما به عراق، جنگ اطلاعاتی آمریکا و شوروی و شکایت آمریکا از ایران به دادگاه لاهه به خاطر این هواپیمایی که از ایران خارج شده. تمام این موارد رو توی این ویدیو بهتون توضیح میدم. فقط این ویدیو رو لایک کنید. اگر فکر میکنید کسی به این جور ویدیو علاقه داره لطفاً براش بفرستید و فراموش نکنید دکمه سابسکرایب و اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. با من همراه باشید. سروان خلبان احمد مرادی طالمی یکی از خلبانای F-14 پایگاه 8 شکاری ایران بود. همسرش هم از پرسنل همافر فنی نیروی هوایی بود و بعد از پیروزی انقلاب از بخش فنی به بخش اداری منتقل شده بود. سال 64 در بحبوحه جنگ درخواست مرخصی 1 ماهه‌ای رو به مقامات بالاتر خودش میده و بهانه‌اش هم بیماری همسرش بوده که برای درمان میخواد بره خارج از کشور. فکر میکنم به آلمان داشته میرفته. پرونده این آقای مرادی رو که بررسی می‌کردم توی سایت‌های مختلف نوشته بودن که اهل خوردن مشروب و قمار و اینجور چیزا بوده قبل از انقلاب و بعد از انقلاب هم به شدت عوض شده، یعنی از این رو به اون رو شده و توی عقیدت سیاسی بوده، قرآن میخونده و خودش رو به نهادهای قدرتمند مذهبی نزدیک کرده بوده تا سوء استفاده کنه. این قسمتاشو خیلی نمیشه اعتماد کرد، به خاطر اینکه قبل از انقلاب خب خیلی از افراد مختلف هم مشروب میخوردن، هم قمار بازی میکردن، هم خیلی کارهای دیگه و یه چیز معمولی بوده. تو تمام دنیا هم یه چیز معموله، حالا تو ایران یکم عجیب غریبه. و بعد از انقلابم کی بود که این کارو نکنه؟ یعنی اکثر مردم، حالا چه اونایی که اعتقاد داشتن چه اونایی که دورو بودن، این کار رو انجام میدادن. ایشون هم خب میتونه یکیش باشه. به اضافه این که خب وقتی یه نفر خیانت میکنه به کشور، بعدن سعی میکنن همه جوره اون آدم رو بزنن، حتی به اشتباه. من نمیگم این آدم درستی بوده، من خودم به شدت از اینجور آدما متنفرم، ولی میگم وقتی میخوایم یه چیزی رو تعریف کنیم نباید الکی یه نفر رو بد کنیم یا یه نفر رو الکی خوب کنیم. من روایت‌های مختلفی هم شنیدم از اینکه چی شده که این آدم زده شده. حالا یه جا میگفتن که توی ایست بازرسی موقعی که با همسرش داشته میرفته به سمت خونه، مامورین کمیته جلوش رو میگیرن و ازش میخوان که صندوق عقب ماشینش رو باز کنه. صندوق عقب رو باز میکنه، چمدون خانومش و کیف خودش بوده. بهش میگن چمدون رو باز کن و به بهانه این که لباسای همسرش اون توی و دوست نداشته اونا ببینن این کار رو انجام نداده. با مامورین کمیته درگیر میشه، مثل اینکه زد و خوردی میشه و همونجا هم میگه من به زودی یک بلایی سرتون میارم که صداش رو تمام دنیا بشنون. این داستان رو یکی دیگه از خلبانا نقل کرده و من راست و دروغش رو میسپارم به عهده خودش. ولی هر چی که بوده علتهای مختلفی میتونه داشته باشه. ممکن بوده این آدم از قبل از انقلاب جزء گروه مجاهدین بوده باشه و الان می‌خواسته وظیفه‌شو انجام بده، یا بعداً به خاطر این رفتارهایی که شده یا فشار جنگ همچین تصمیمی بگیره و همچین خیانتی بکنه تا لااقل بقیه زندگی خودش رو در رفاه و یک کشور خارجی سر کنه. اما توی گزارش‌های رسمی که حکومت اعلام کرده گفته که این آدم توی همون سفر آلمانش با استخبارات عراق ارتباط برقرار کرده و این قول رو بهشون داده که یک هواپیمای F-14 تامکت و موشک فونیکس رو بهشون تحویل میده در ازای مبلغی پول و اقامت سوئیس. اینطور که مشخصه ایشون بعد از اینکه توافقاتش رو با استخبارات عراق انجام میده، 1-2 روز قبل از اینکه مرخصیش تموم بشه تنها برمیگرده به ایران. وقتی ازش میپرسن که چرا همسرت و فرزندت نیومد، گفته که اونا هنوز برای ادامه معالجات باید بمونن و به خاطر همین من تنها اومدم.
راستش همینجا حراست بعد شک میکرده و یه سری تحقیقات رو انجام میداده، ولی از اونجایی که در وسط جنگ بوده، این آدم هم قبلا کارش رو درست انجام میداده و بهانه‌ش هم احتمالاً موجه بوده، بهش مشکوک نشدن و اون تونسته دوباره برگرده سر کارش. معمولا قبل از انجام هر پرواز که حالا یا تک فروندی باشه یا چند فروندی، خلبان و کابین عقب باید توی یک جلسه بریف بشن. بریف یعنی چی؟ یعنی حالتهای مختلفی که توی پرواز ممکنه پیش بیاد رو باشون میگن و توجیهشون میکنن که توی این مأموریت باید چه کاری انجام بدن. بعد از این جلسه چک و بازدید هواپیمای F-14 معمولا بین 1 ساعت تا 1 ساعت و نیم هم بیشتر طول نمیکشه. وقتی که خلبان داره هواپیمای خودش رو چک میکنه، ممکنه متوجه یه عیبی، ایرادی یا یک نقصی بشه و میتونه از تیم فنی درخواست کنه که هواپیما رو براش عوض کنن. این آقای مرادی هم وقتی میبینه که F-14 که براش در نظر گرفتن موشک فونیکس نداره، یه عیب و ایراد روش میذاره و اون رو عوض میکنه. هواپیمای دوم میاد یه چک میکنه، میبینه اونم فونیکس نداره، اون رو هم عوض میکنه. هواپیمای سوم میاد، اتفاقا اونم فونیکس نداشته. طبق قانون اگر یک خلبان 3 بار این هواپیما رو عوض بکنه، اون روز دیگه اون پرواز نمیکنه و یک خلبان جایگزین میاد که با اون هواپیماها بتونه پرواز کنه. اما اینجاست که یک تخلف پیش میاد. یعنی طبق قانون تیم فنی بعد میگفت خیلی خوب شما تشریف ببرید، یه نفر دیگه بیاد، ما هواپیمای دیگه ای نداریم. آقای مرادی بهشون میگه اگه من امروز پرواز نکنم، دوباره بعد برم رو حالت تست و 2 ماه نمیتونم پرواز بکنم و به خاطر همین یه من بمیرم تو بمیری میزنه و تیم فنی هم یک کار خلاف انجام میده و هواپیمای 4 رو هم بهش پیشنهاد میده و اتفاقا این هواپیمای 4 موشک فونیکس داشته. این آقای مرادی هم که به مراد دلش رسیده بود قبول میکنه و میره سوار میشه و آماده تیک آف میشه. کابین عقب آقای مرادی توی اون روز صدفاً حسن نجفیه که آدم خیلی خوب و درستی هم بوده. این 2 نفر سوار F-14 تامکت میشن و از برج مراقبت اجازه پرواز میگیرن، اجازه صادر میشه و پرواز میکنن. تا اینجای کارم مشکلی نبوده، یعنی طبق برنامه وارد گشت هوایی خودشون میشن و پرواز میکنن تا زمانی که وقتش میشه بنزینگیری هوایی رو انجام بدن. آقای مرادی میره به سمت تانکر مخصوص بنزین رسان و باکای هواپیما رو کاملا پر میکنه. بعد از جدا شدن از زیر تانکر به سمت منطقه پرواز خودش برمیگرده و در همین حین تدریجاً ارتفاع هواپیمای خودش رو بالا میبره. یعنی به جای اینکه بین محدوده 20000 تا 24000 پایی پرواز کنه، ارتفاع خودش رو به 30 و چند هزار پا میرسونه و به سمت غرب شروع به پرواز میکنه. در همین حین فرکانس رادیویی خودش رو هم عوض میکنه، روی یک ایستگاه ناشناس و محمد رو صدا میکنه. صدفان نجفی که عقب نشسته بود میبینه یک اسم ناشناس داره میاد. هرچی دفترچه‌هاش رو نگاه میکنه به یاد میاره تو جلسه بریفینگ همچین چیزی بود یا نه، میبینه نه هیچی نیست، هیچ اسم رمزی، هیچ ایستگاهی به اسم محمد ثبت نشده که به ایشون گفته شده باشه قبلش. برای همین از احمد مرادی میپرسه این محمد چیه؟ من ندارم تو لیستم، چیو داری صدا میزنی؟ برنامه چیه؟ اما مرادی جوابش رو نمیده و ارتباط اون رو با مرکز هم قطع میکنه. یعنی حسن نجفی اصولا هیچ کاری نمیتونسته اون عقب انجام بده، نمیتونسته مسیر هواپیما رو عوض کنه، نمیتونسته اجکت کنه و نمیتونسته حتی با رادار زمینی ارتباط برقرار کنه و قضیه رو بگه. هیچ کاری نمیتونسته بکنه. البته یک اسلحه داشته ولی از این اسلحه‌اش نمیتونسته استفاده کنه. یعنی تا اون زمانی که میتونسته استفاده کنه و داخل مرز بودن، خب فکر نمی‌کرده همچین اتفاقی قرار بیفته. بعد از این هم که مطمئن میشه خب دیر بوده. اگر شلیک میکرده احتمالاً هم هواپیما از بین میرفته هم خودش کشته میشده و این کارو نکرده حالا به هر دلیلی. الان دیگه هواپیما به ارتفاع حدود 40000 پایی رسیده و از منطقه پروازی خودش هم خارج شده، تا اینکه بعد از چند بار صدا زدن محمد، یک صدا با لهجه عجیب جواب میده. محمد شماره 1 به شما خوش آمد میگه. در همین لحظه ایستگاه رادار همدان متوجه میشه که هواپیمای F-14 از منطقه پروازی خودش خارج شده و داره به مرز بین‌المللی نزدیک میشه. همینطور که توی ویدئوی قبلی بهتون گفتم، هواپیمای F-14 از یک حدی نباید بیشتر به مرز نزدیک می‌شدن و طبق مقرراتی که تمام خلبانای F-14 میدونستن، اگر به اونجا نزدیک می‌شدن زنگ هشدار به صدا در میومده. برای همین رادار همدان بهش میگه که آقای مرادی کجا داری میری؟ مسیر رو داری اشتباه میری و داری به مرز زیادی نزدیک میشی، لطفاً مسیرت رو عوض کن. اینجاست که مرادی میگه یک مشکلی توی سیستم هدایت پرواز من به وجود اومده و فعلا کنترلی ندارم روی پروازم، ولی دارم سعی میکنم که مسیر رو عوض کنم. رادار همدان هم خب اعتماد میکنه بهش. در همین گیرودار 2 فروند هواپیمای عراقی هم که به مرز ایران نزدیک شده بودن، ناگهان شروع به گردش راست میکنن و وارد خاک ایران میشن. هم رادار همدان و هم رادار دزفود و هم هواپیمای F-14 هواپیماهای عراقی رو روی اسکوپ خودشون داشتن.
ایستگاه‌های زمینی فکر می‌کنن چون هواپیمای F-14 اونجا هست، احتمالاً این دو تا هواپیمای عراقی به زودی با قفل رادار مواجه میشن و از اونجا فرار میکنن. اما یه چیزی اینجا مشکوک بوده، یعنی اون دو تا هواپیمای عراقی داشتن به سمت F-14 میومدن و F-14 مثلا مسیرش رو عوض نمی‌کرده به سمت اونا و مستقیم داشته به سمت عراق میرفته. اینجاست که متوجه میشن یک کاسه احتمالاً زیر نیم کاسه هستش. در همین موقع رادار همدان و دزفول همزمان زنگ اسکرامبل رو فشار میدن تا هواپیماهای فانتوم بپرن و جلوی این F-14 رو بگیرن. اگر تونستن منصرفش کنن، اگر نتونستن بهش شلیک بکنن و نذارن از مرز خارج بشه. ولی دیگه دیر شده بوده، یعنی با اون سرعتی که داشته F-14 میرفته و نزدیک مرز بوده، دیگه هیچ کاری هم از دستشون بر نمیاد و F-14 از مرز رد میشه. اون دو تا هواپیمای عراقی هم میان پشت سر F-14 و اسکورتش میکردن. یک پروتکل مشخص اینه که تمام عملیات‌های هواپیماهای عراقی توسط رادار زمینی کنترل می‌شده و اونها هر عملی که می‌خواستن انجام بدن فقط با اجازه رادار زمینی امکان پذیر بوده. ولی تا اینجا هیچ اثری از صدای رادار زمینی عراقی‌ها روی نوارهای ضبط شده در ایستگاه‌های رادار و شنود دیده نمیشه. تنها تماسی که روی نوارها ضبط شده ایستگاه محمده که براشون هم یک ایستگاه ناشناس بوده، یعنی نمیتونستن تشخیص بدن کیه و از کجا داره جواب میده. و داستانم اینجا مشکوک‌تر میشه که هم هواپیمای F-14 به زبان انگلیسی با محمد صحبت میکرده، هم هواپیماهای عراقی به زبان عربی با اون مکالمه میکردن. ایستگاه محمد یک فروند هواپیمای PC-6 پیلاتوس عراقیه که قرار بوده رابط F-14 ما با عراقی‌ها باشه. چرا حالا این هواپیما قرار رابط باشه؟ بعداً بهتون میگم. مأموریتش چی بوده؟ مأموریتش هم این بوده که F-14 ما رو به سمت فرودگاه مورد نظر عراقی‌ها هدایت کنه. بعد از اینکه از مرز رد میشن، دو تا سخوی عراقی پشت سر F-14 ما قرار میگیرن و لیدر این سخوها به عقب‌تر میره و همکارش که کم تجربه تر بوده رو دقیقاً پشت سر F-14 قرار میده. بعد از چند ثانیه سکوت، لیدر بهش میگه پس چرا بهش شلیک نمی‌کنی؟ سخوی عراقی هم که مثلا منتظر رسیدن دستور بود، میگه الان شلیک میکنم و به سمتش مثلا شلیک میکنه. 5 ثانیه بعد با خوشحالی میگه زدمش، بالاخره زدمش. بعد دوباره همه ساکت میشن. 15 ثانیه سکوت مطلق میشه و بعد رادار زمینی ازش میپرسه که مطمئنی که موشک به هواپیما خورده؟ خلبان میگه بله خورده، خودم دیدم. رادار زمینی ازش میپرسه چه هواپیمایی بود؟ خلبان میگه اجازه بدید تا بهتون بگم. چند ثانیه بعد میگه یه F-14 ایرانی بود، بهش شلیک کردم، سقوط کرد و خلباناش ازش اجکت کردن. خیلی مکالمه ها مشکوک بوده و از این مشکوکتر هم رادار زمینی نه خوشحال میشه، نه ناراحت میشه، نه چیزی میگه، نه تایید میکنه و سکوت رادیویی دوباره. بعد از 1 دقیقه خلبان لیدر که سخوی عقبی بود به رادار زمینی اعلام میکنه ما کمبود بنزین داریم و باید فرود بیایم. برای همین توی فرودگاه متروکه در شرق عراق فرود میاد. خیلی عجیبه دیگه، یک دفعه دو تا هواپیمایی که مأموریت مشخص داشتن با همدیگه بنزینشون تموم میشه و با همدیگه فرود میان. خیلی عجیبه ماجرا. حدود 45 دقیقه بعد از نشستن این دو تا هواپیما در باند متروکه و بعد از سکوت طولانی در منطقه‌ای که به گفته خلبان عراقی یک فروند هواپیمای F-14 ایرانی در اون سقوط کرده و بنا به ادعای خودشون خروج اضطراری داشتن از این هواپیما، تازه مکالمات رادیویی ایستگاه زمینی رادار عراق با هلیکوپترهای نجات آغاز میشه تا اونها رو به محل حادثه هدایت کنن و برسوننشون بالای سر لاشه هواپیمای ایرانی و احیانا خلبانایی که از اون با چتر نجات خارج شدن رو بتونن دستگیر کنن. هلیکوپترها بالاخره یک آتش بزرگ رو پیدا میکنن، به سمت اون میرن و 2 تا خلبان ایرانی رو دستگیر میکنن و چند ساعت بعد آقای احمد مرادی خیلی مرتب شیک نشسته جلوی تلویزیون عراق و اونجا اعلام پناهندگی میکنه. از صدفان حسن نجفی هم هیچ خبری نیست. الان میدونیم چرا ازش خبری نیست، به خاطر که حسن نجفی باشون همکاری نکرده و اسیر شده و رفته یک جای دیگه. اما حالا بذارید پشت پرده این سناریو رو بهتون بگم که چی میشه که آقای مرادی اصلا این هواپیمای F-14 رو میبره اونجا و اصلا ماجرای موشک خوردنش چیه. من نمیدونم رابط آقای مرادی با صدام حسین کی بوده، گروه مجاهدین بوده یا هر گروه دیگه‌ای. این واقعا مشخص نیست، تا اسنادش از محرمانه بودن در بیاد هیچ وقت هم مشخص نمیشه. اما چیزی که مشخصه، صدام حسین مطمئن میشه که یک F-14 تامکت ایرانی با موشک فونیکس قراره بیاد توی عراق و بهشون پناهنده بشه. حالا چیکار میکنه؟ یک معامله 2 جانبه میکنه، یعنی هم با روس‌ها و هم با آمریکایی‌ها معامله میکنه. چطوری؟ به روس‌ها میگه من یک F-14 تامکت دارم با موشک فونیکس، اونو در اختیار شما قرار میدم تا شما از تکنولوژی این بتونید استفاده کنید و شما به جاش به من هواپیما و هلیکوپتر بدید. روس‌ها هم با خوشحالی قبول میکنن، چی از این بهتر. اما همزمان با آمریکایی‌ها مذاکره میکرده
و میگفته که من یه F-14 تامکت دارم با موشک فونیکس که میخوام به روس‌ها بفروشمش. شما چند میخرید از من؟ آمریکایی‌ها هم احتمالاً بهش قول اطلاعات نظامی و چند فروند هلیکوپتر میدن تا این تامکت به دست روس‌ها نیفته. تو این جنگ اطلاعاتی CIA که پیروز میشه، یعنی قبول میکنه عراق که تامکت اصلی رو بده به آمریکایی‌ها، ولی همزمان میخواسته یک سری چیزها هم به روس‌ها بده که بتونه هلیکوپترها و هواپیماها رو هم بگیره. یعنی این عملیات براش 2 سربرد یا حتی 3 سربرد باشه دیگه. به ایران ضربه زده، از روس‌ها کلی چیزی گرفته، از آمریکایی‌ها هم گرفته و یک شو تبلیغاتی بسیار بزرگم برای صدام بوده. اما چیکار میکنن؟ در اون زمانی که F-14 توی فرودگاه عراقی فرود میاد، ببینید موشک نمیخوره، خودش فرود میاد، همه اونا صحنه سازی بوده. به سرعت آمریکایی‌ها با چندین کانتینر میان و اون F-14 رو تیکه تیکه میکنن و بار تریلیای خودشون میکنن و یک F-14 فیک یا حالا بدنه خالی F-14 رو میذارن. یه سری تجهیزاتی که تماما تقلبیه، اون تجهیزات اصلی که روی F-14 ایران بوده نیست، اون رو میذارن اونجا. موشک فونیکس رو هم برمی‌دارن، یک فونیکس قلابی جاش میذارن و صحنه رو ترک میکنن. ولی برای اینکه ماجرا تمیزتر هم بشه، یک شلیک هم بهش میکنن که یه سری چیزا هم ازش باقی بمونه که بتونن این رو به روس‌ها بندازن، غالب کنن و خودشون اون اصل کاریه رو از اونجا خارج کنن. بعد از چند ساعت که روس‌ها میرسن، خیلی خوشحال اون هواپیمای قلابی رو تحویل میگیرن و اون چیزی که قول داده بودن به صدام بهش میدن و صدام یک برد کامل تبلیغاتی رو به دست میاره. اما بعد از چند وقت میفهمن که این F-14 که بهشون انداخته شده فیک بوده و تا 2 سالم روابطشون با عراق به هم میخوره. البته یک بار همین بلا رو روس‌ها سر عراق آوردن. اول جنگ ایران یه سری هواپیمای به درد نخور بهش میندازن که احتمالاً صدام هم میگه این به اون درد، تا شما باشید دوباره به ما چیزی نندازید. اما آمریکا هم حسابی استفاده میکنن دیگه. F-14 تامکت با ارزش ایران رو ازش میگیرن، دست روس‌ها نمیفته، یه سری اطلاعات هم به عراقی‌ها میدن و در مقابل از ایران هم شکایت میکنن. چرا؟ چون نتونست از F-14 محافظت کنه و الان این F-14 هم دست عراق افتاده. جالبه توی دادگاه لاهه بر علیه ایران شکایت میکنن و سندشون هم یک دفترچه محرمانه از هواپیمای F-14 بوده که توی عراق به دست اومده و اون البته ضمیمه پرونده بوده. حقیقتش من جایی پیدا نکردم که سرنوشت این پرونده چی شده، یعنی بسته شده، ایران جریمه شده، یا حق حسابی دادن، یا آمریکا گذشت کرده. واقعا نمیدونم چه اتفاقی افتاده. اگر اسناد بیشتری ازش پیدا کنم حتما یه ویدیو مجزا برای اون دادگاه میسازم. اما بریم سراغ سرنوشت دوتا خلبان. صدفان نجفی که تا آخر جنگ اسیر بود و بعد از اینکه جنگ تموم میشه و اسرا مبادله میشن به ایران برمیگرده و کلی ازش استقبال میکنن و الان هم فکر کنم توی سازمان مشغول به کاری نداریم بهش. آقای مرادی هم بعد از این خیانت و اون پولی که دریافت میکنه میره و سوئیس با همسرش زندگی میکنه. ولی بعد از چند سال یک گروه ناشناخته به بهانه مصاحبه به سمتش میرن توی خیابون و یک تک تیرانداز به سمتش شلیک میکنه و کشته میشه. تا اینجایی که من میدونم هر خلبانی که خیانت کرده و هواپیمایی از ایران دزدیده و برده بعداً کشته شده. سرنوشت آقای مرادی هم خلاف این نبود و این اتفاق براش افتاد. یه نکته هم یادم رفت بهتون بگم، چرا با اون هواپیمای پیلاتوس داشتن صحبت میکردن؟ به خاطر اینکه مکالمه هاشون جایی ضبط نشه و روس‌ها متوجه نشن که نقشه چی بوده. زمانی که همه این پازل‌ها کنار همدیگه قرار داده شد، همه فهمیدن ماجرای اون ایستگاه محمد چی بوده و چرا با اون صحبت میشده. در کل با وجود همه رشادتایی که ایرانی‌ها انجام دادن و همیشه توی تاریخمون کلی رشادت داشتیم، متاسفانه تو جنگ 8 ساله عراق افراد زیادی از ایرانی‌ها خیانت کردن. چیزی که از طرف عراقی‌ها زیاد دیده نشد، یعنی هیچ وقت پیش نیومد یک عراقی با هواپیماش به ایران پناهنده بشه، ولی از سمت ما چند مورد بوده و این خیلی نکته قابل تأملیه برای کسایی که احیانا الان مسئول هستن و دارن این ویدیوها رو میبینن یا دارن مطالعه میکنن. چه اتفاقی میفته که یک نفر به خودش اجازه میده همچین خیانتی رو به کشورش بکنه؟ حتما یک مشکلی تو این ماجرا هست که چند نفر این کارو کردن و بعداً ممکنه خیلی چیزهای حساستری از هواپیمای F-14 حتی به دشمن تحویل بدن. پس یه راه حل باید پیدا بکنید تا جلوی این مشکل رو بگیرید. ممنون که تا آخر این ویدیو با من همراه بودید. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدارتون.